پدرم دروغگوی بود. میدونی چرا؟ وقتی از کار به خانه می آمد می پرسیدم پدر جان خسته هستید؟ خسته شدید؟ می گفت نه جانی پدر. وقتی می دیدم به فکر فرو می رفت می پرسیدم پدر جان مشکلی دارید؟ می گفت نه جانی پدر. وقتی سری دسترخوان می نشستیم خور بچم گویان هرچی رو به من می داد میوه می داد می پرسیدم شما نمی خورید پدر؟ می گفت سیر هستم جانی پدر. وقتی بازار می رفتیم باری سنگین رو می گرفت باری وزنین بود. می پرسیدم که پدر جان وزنین نیست؟ می گفت نه جانی پدر. وقتی ایده می شد یاد دارم وقتی یگان اید می شد برای ما لباسی نو می خرید ولی برای خودش همون کهنه را می پوشید. می پرسیدیم که پدر برای ما لباسی نو خریدید برای خودتان نمی گیرید لباسی نو؟ می گفت دوست نمی دارم همون بس است. روزها و سالها گذشت. من بزرگ شدم، کلان شدم. یک بار فهمیدم که پدرم دروغ می گفت. پدرم دروغ می گفت. خسته می شد، مشکلی داشت، مریض بود، بارهای زندگی سنگین بود، غذای خوب را دوست می داشت، استراحت را دوست می داشت، اما به خاطر ما دروغ می گفت که خوش باشیم. به خاطر ما نخورد، نپوشید. به خاطر ما نگرم گفت، نه سرما، شب و روز کار کرد تا ما گرسنه نمانیم. به خاطر ما مهاجر شد تا از دیگران قفا نباشیم. به خاطر ما به همه سختی های زندگی تاب آورد. به خاطر ما موی های سرش سفید گشت، پیر شد. اما ما بر عوض این همه چی کردیم؟ یک بار سوال بکنید چی؟ صد افسوس به خدر پدر برسید وگر نه. شما هم پدر می شوید بعد می فهمید. پسر گر شد پدر قدرت بداند، بدان زیر قدومت سر بماند. پدر ببخشایم اگر کردم خطایی. پدر جان، ای پدر جان، ای پدر جان. قدر تو اگر ندانم ای پدر، برده ای نانت مرا کور کند. آتشک آید زند چشم مرا، گر نسوزم زنده بر گورم کند.